من محمد تهرانی متولد تهران هستم. الان حدود 36 ساله که در دانمارک اقامت دارم. من ورزش رو از ایران شروع کردم. سنم بین 13 تا 14 ساله من ورزش رزمی رو شروع کردم با کانگ فو تاوا. مثلا سبکایی که متداول بوده مثل سبک کاراته، تکواندو، هر سبکی بوده. فکر کنم بیشتر تکواندو و کاراته بوده. من همونطور که گفتم در سن 13 تا 14 سالگی این ورزش رو شروع کردم. تا سن 24 سالگی این ادامه دادم. 24 سالگی در ایران بودم که باشگاه داشتم اینها و بعد از انقلاب من به دانمارک مراجعت کردم. در دانمارک من حدود 20 سال به نام کانگ فو تاوا فعالیت داشتم. باشگاهی به نام کانگ فو تاوا سنتر داشتم. این باشگاه رو من تا 20 سال ادامه دادم. بعد از 20 سال با دوستان خودم تماس گرفتم در ایران، در کشورهای دیگه که بتونیم این ورزش رو بیشتر متداول کنیم و اومدیم این رو یک فدراسیون جهانی بذاریم و این کار کردیم. موفق شدیم در این زمینه انجام دادیم. در این 20 سالی که در این ورزش رو اینجا انجام دادم تجربه‌هایی رو در سبک‌های ورزش‌های رزمی موی تای، باکسینگ، تای باکسینگ، هم آماتور هم پروفشنال اینجا کسب کردم. اینها رو در مورد این تجربه ها رو توی این زمینه تونستم به کار بگیرم. وقتی من با دوستانم تماس گرفتم که این فدراسیون ورزش‌های رزمی رو بزنیم، من بعد تحقیقاتی که کردم، جمع‌آوری که کردم، عکس‌ها و نوشته‌ها و فیلم‌ها رو که جمع‌آوری کردم، به این پی بردم که این ورزش در کوچه و بازاری که ما زندگی می‌کردیم بوده و ما نمی‌تونستیم این رو ببینیم. وقتی من این رختی دیدم که مثلا بر فرض ورزش موی تای، دیدم همون موزیکی که من توی مثلا شمال ایران می‌دیدم این رو اونجا شنیدم. اون بازوبندی که مثلا موی تای مثلا می‌بسته اون رو من توی مثلا باستانی می‌بینم. یا مثلا اون شلواری که مثلا لنگ می‌بنده اون رو من توی مایبوران توی تایلند می‌بینم. اینها وسایلشو من میتونم ببینم، در هند میتونم ببینم. اونها رو که دیدم بعد متوجه شدم که این ورزش خیلی کهنه و میتونه این تاریخ خیلی کهنی داشته باشه. روی این حساب رفتم دنبالش و چیزایی رو متوجه شدم. گود زرخونه رو که شما می‌بینین این به عنوان 8 ضلعیه. 8 ضلعی در داخل زمین به عنوان یک گود 1 متره و این نه در داره نه چیز. این میرن در این گود و شروع میکنن با هم مبارزه کردن. تو این مبارزه هیچ قانونی به اون صورت نداره. شما میتونی دست بشکنی، پا بشکنی، گردن بشکنی. اون نهایت مبارزه رو میتونی آنجا انجام بدی. این برنامه که من دیدم در عصر حاضر میتونیم ببینیم این توی کیج بهش میگن همون قفس 8 ضلعی رو آوردن اینو بنیان کردن. این رو مثلا میتونم ببینم این تشابهی با هم داره. من میتونم این ورزش رو آوردن به عنوان ورزش جدید نوین اینو نشون دادن.
این بوده از خیلی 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 قدیم. تاریخ این ورزش رزمی رو نگاه میکنیم میگن یه آقایی بوده به نام دارای ماتایشی از کشور هند. با احترامی که به کشور هند دارم با تمدن کهن، ولی این آقایی که دارای ماتایشی این بنیان ورزش رزمی رو در دنیا نهادینه کرده. و وقتی تاریخ این ورزش رو نگاه میکنیم میبینی این تاریخ میخوره به اسلام در کشور ایران اومده و اونجا اونهایی که ناراضی بودن به نام پارسیان اینها حرکت میکنن به طرف کشور هند و در کشور هند اونجا جایگزین میشن. در میان اینها سرداران یا افسران خیلی برجسته بودن که این هندیا تحت تاثیر اینها قرار میگیرن و این ورزش رو اونجا بنیان میکنن. اونجا این میبینی تو این ورزش قشنگ این تاریخ به اون تاریخ قشنگ میخوره. 1400 سال 1500 سال این تاریخ حدوداً. به باور من این ورزش از ایران به هند، از هند به چین و اوکیناوا، ژاپن، نمیدونم دیگه تایلند، فیلیپین، اینا به اونجا رفته. میتونه آدم این ردش رو پیدا کنه. این باور منه. Modern-day kettlebell or the nigirigame, jars filled with sand. ورزش رزمی اگه بخوایم پایش رو پیدا کنیم از برمیگرده به انسان‌های نخستین. انسان‌های نخستین وقتی در حملات حیوانات یا افرادی قرار می‌گرفتن، اینها نمیتونستن از خود دفاع کنن، فرار می‌کردن و برمیگشتن، میرفتن فکر می‌کردن، با یک سنگ برمیگشتن یا یک چوب برمیگشتن و از خودشون دفاع می‌کردن یا حمله می‌کردن. و این بازدهی داشته. 2 مرتبه برمیگشتن این سنگ رو با چوب ترکیب میکردن و نتیجه بهتری میگرفتن. در واقع این بیس این پایه ورزش‌های رزمی شد که بتونی فکر با بدنت ترکیب کنی و یک کیفیت بالایی رو به کار بگیری. این میشه پایه ورزش رزمی برای همه ورزش‌های رزمی که اینها بودن. و هر فرهنگی، هر تمدنی، هر کشوری برای خودش یک سیستم جنگ داشته، یک سیستم مبارزه داشته. اینا همه داشتن. متعلق به شخصی، به کشوری نیست. اینا همه داشتن. ولی من تو این ورزش باستانی چیزی رو دیدم که اینها گزینه‌های زیادی دارن برای این تکمیل کردن این کار. اولین چیزی که من تو اینجا به نظر میاد بدن، به 2 فکر، 3 سلاح، 4 موزیک، 5 شعر یا گفتار و کرنش، تعظیم، اخلاق. این 6 تا گزینه بهترین نحو میتونید شما از ورزش رزمی به کار بگیری. اینو که من توی این ورزش باستانی دیدم، این باعث اعجاب من شد. وقتی ورزش رزمی رو نگاه میکنید، البته باستانی منظورمه، باستانی نگاه میکنید، اینا حرکت‌هایی دارن که با میل انجام میدن. با میل، این میل شما وقتی نگاه میکنی این حرکت شمشیره. این حرکت شمشیر شما حرکت میکنه، این ضربه میزنه. وقتی شما در زمان جنگ وقتی میجنگی، شما باید اینقدر قدرت داشته باشی که بتونی این شمشیر رو به بدن حریف بکوبی، چون اون بدن زره داره. زره یا از چرم یا از حلقه های فولادیه که این ضربه شدید وقتی که میزنی به بدن نفر باید قدرت داشته باشه و تمام روز شما جنگ میکنی. یعنی اینقدر باید قدرت داشته باشی که تمام روز این کتفت، ساعدت، مچت، دستت بتونه حرکت کنه. این سیستمی که درست کردن اینها، اون مبارزگر میتونه در طول روز مقاومت کنه و بتونه وقتی که شما خون روی شمشیر میگیره کنتر میشه، ضربه بیشتری بزنه
وقتی شما یه ضربه میزنی به مثلا به زره، خیلی شما نمیتونی شکاف برداری. در حرکت بدنی ما مثلا میتونیم از میل، از کباده، از اون بتونیم میبینیم، ولی در شماره سوم موزیک مهمترین گزینه که در اینجا میبینید شما موزیکه. موزیکی وقتی شما میشنوی شما ترس رو از بدن جدا میکنه، دیگه ترس از بدن از بین میبره. وقتی که موزیک میشنوی به استقبال مرگ میری، استقبال جنگ میری بدون اینکه ترس تو وجودت باشه. موزیک یکی از بزرگترین الیمنت ها این ورزشه. گزینه بعدی میشه شعر یا لغات یا گفتار. این گفتار در توان انسان شگفت انگیزه، میتونه در وجود شما شجاعت، قدرت تولید کنه. این یکی از این چیزهایی که اینها بهش رسیدن، میتونستن با این لغات خیلی ارزنده شجاعتی در انسانها به وجود بیارن که شگفت انگیزه. وقتی که موزیک با لغت ترکیب میشه، لغات یا اشعار ترکیب میشه، قدرت فوق‌العاده‌ای به این انسان‌ها، با این جنگنده‌ها یا به این مبارزه‌گرها میده که خیلی فوق‌العاده است. این رو من خودم در مسابقه، در مبارزات خودم تست کردم. بازدهی خیلی خیلی فراوانی داره. یکی از گزینه‌های دیگه‌اش گزینه کرنشه، کرنش کردن. چون ما انسان دو قسمته، یکی قسمت حیوانی، قسمت دیگرش انسانی. وقتی شما فعالیت فیزیکیت و فعالیت بدنیت رو زیاد میکنی، اون قسمت حیوانیت رو شما ارتقا میدی، قوی میکنی، اون انسانی رو فراموش میکنی. وقتی به کرنش میری، وقتی به تواضع میرسی، اون قسمت انسانیت رو شما تقویت میکنی. این کرنش کردن یعنی وقتی تو ورزش باستانی میبینی دست میزنه به زمین، بوسه میزنه و به پیشونیش میزنه، یعنی به زمین، به مادر خودش احترام میذاره و کرنش میکنه، یعنی اون اخلاق در درجه بالایی رو در خودش به وجود میاره. در ورزش باستانی آرمی هست به نام سرو خمیده که شما در رول لباس ها در این زورخانه ها مشاهده میکنید. این سرو خمیده نشانه تواضع، کرنش، مبارزه‌گر یا جنگجو هست. و معنی دومش سرو خمیده به عنوان مظهر مقاومت، استقامت هست. در اثر بادهای شدید این سرو خم میشه ولی شکسته نمیشه. این رو میتونید شما در اونجا مشاهده کنید و ببینید در این آرمان. گزینه بعدی فلسفه این ورزش رزمی باستانی به میترائیسم میرسه. میترائیسم در دوران باستان در تمام اروپا، در تمام آفریقا، در تمام آسیا، غرب آسیا، شرق آسیا متداول بوده. مرکز اون در ایران بوده، ایران و هند، ولی بیشتر در ایران. این ورزش آمیخته شده با میترائیسم. یعنی میترائیسم یک فلسفه‌ایه که کهنه. این رو میتونید در تمام این ورزش مشاهده کنی، خیلی مشهوده. همونطور که گفتم در ورزش باستانی شما
سپر یا همون سنگ بهش که میگن، این حرکت سنگ رو نگاه میکنی، هر کسی نمیتونه اون رو بلند کنه، هر کسی نمیتونه انجام بده، خیلی حرکت سخت و چیزی. این نشانه اینه که شما وقتی که در جنگ انجام میدی، در جنگ هستی، این سپر حفاظ جانته، این امکان داره جلوگیری یک حرکت اسب بشه. اسب یورش که میکنه، عمده میکنه، یک حرکتی به حفاظ خودت باشه که بتونی اسب رو نگه داری در یه حدی و با شمشیر اون نفری که بالا نشسته بزنی، یا ضربه شمشیری که به دستت میخوره اینقدر قدرت داشته باشی که بتونی شمشیرش رو بگیری، ضربش رو. این سنگ بهش میگن. این رو قشنگ میتونی تو این حرکت ببینی. و در سلاح بعدی کباده است که این برای کمان استفاده کمان کردن، کشیدن کمان خیلی قدرت میخواد. این رو قشنگ توی این سلاح میتونی ببینی. در آخر این چرخش زورخونه است. این چرخش وقتی که با این سرعت شروع میکنه چرخیدن، این رو میتونی ببینی که چجوری میتونه در جنگ استفاده شه. وقتی که جنگجو یا مبارزه‌گر محاصره میشه، این در دو طرف دستش تبر میگیره یا شمشیر میگیره و به چرخش سریع اطرافیان خودش رو زخمی یا دور میکنه. این رو میتونید مشاهده کنی این ورزش چقدر حساب شده، چقدر دقیق بوده. فدراسیون ورزش‌های جهانی تاوا تشکیل شده از 3 تا گزینه: 1 بدن، اندیشه و ورزا. ورزا به معنای ورزیدن و فلسفه میترائیسم که این رو ما در این گزینه آوردیم. فدراسیون جهانی تاوا 4 تا بخش رو در وبسایت خودش ذکر کرده. بخش اول فری فایت. فری فایت با ضربات دست، پا و روی زمین کار میشه با درگیری. و 2 فرم داره: آماتور، پروفشنال. بخش بعدی استند اپ فایت. شما با ضربه دست، با ضربه پا، بدون درگیری، هم آماتور هم پروفشنال. بخش بعدی وپن. شما با سلاح به مدت 2 دقیقه میای سلاحت رو نشون میدی، فرمش رو انجام میدی و داورا تصمیم میگیرن که شما در چه حدی هستی. بخش 4 بخش فرم یا تکنیکه. شما میتونی با هر استایلی که داری، با هر فرمی که میخوای میتونی شرکت کنی. به مدت 2 دقیقه داورا تصمیم میگیرن که این تکنیک یا فرمی که شما اجرا میکنی در چه حدی هست و چه مقامی رو شما کسب میکنی. راه‌های ارتباطی با ما: شما میتونید در فیسبوک، در اینستاگرام، در وبسایت ما رو همراهی کنید. میتونید با ما تماس بگیرین. سوالی یا برفرض ایده‌ای داشته باشیم میتونید با ما در میون بذارین که ما باشیم شما رو کمک بکنیم. خوشبختانه ورزش باستانی در یونسکو تایید شده، ثبت شده و مورد حمایت یونسکو قرار گرفته و این باعث خوشحالی همه ما هست. در این قسمت لازم به توضیح هست که من بعد از سالها تجربه در ورزش‌های رزمی، از مشاهده و دیدن ورزش‌های باستانی توانستم با الهام از حرکت و چرخش‌های دورانی میل‌های باستانی یک سیستم دفاعی را ابداع کنم که بتوانیم این ورزش باستانی را در حدی بروزرسانی کنیم که این ورزش فراموش نشود. یکی از نکاتی را که باید توضیح بدهم نحوه تمرین و استفاده از این سیستم است که برای آمادگی بهتر در مبارزه و مسابقات انجام می شود. همانطور که می دانید مهمترین قسمت بدن ناحیه سر است که باید از آن محافظت کرد به وسیله دستها، آرنجها، همانطور که در فیلم مشاهده می کنید. 1. طریقه ایستادن باید طوری باشد که برای مبارزه‌گر احساس قدرت و بالانس خوبی داشته باشد. 2. همانطور که ایستاده ایم در زمان حمله حریف مقابل برای محافظت از سر
با بالا بردن دستها و شانه‌های خود با چرخش دورانی دستها و آرنج‌ها از برخورد ضربه‌های دست و پای حریف مقابل به سر تا حدی می‌توانیم جلوگیری کنیم. اگر بخوایم کمی بهتر توضیح بدهم، تقریبا مثل یک چرخش دورانی یک مته که هنگام برخورد با اجسام سخت به آن نفوذ می‌کند و مواد سخت را به درون می‌کشد، سپس آن را به اطراف هدایت می‌کند. 3. این سیستم برای مبارزه بدون دستکش یا با دستکش که بتوان هم ایستاده و هم روی زمین کار کرد. یکی از نکاتی که باید توضیح بدهم نحوه تمرین این سیستم با میله‌های سبکتری است، به طوری که در فیلم به صورت مختصر نشان داده می شود. امیدوارم این برنامه به شما کمک کرده باشه که بتونین یکی از ورزش‌های باستانی قدیم رو شما بهتر بشناسید و به ریشه‌های این ورزش بیشتر پی ببرید.